همینطوری که پیشتر خدمتتون عرض کردم و بهتر از من میدونید، یکی از معضلات بزرگ اجتماعی ما مسئله اعتیاد به ویژه در میان نسل جوان در ایران است. از این رو ما برون شدیم که در خدمت دوست و همکارم آقای جهانگیر گلزار که تحقیقات وسیعی در زمینه مشکل اعتیاد و مواد مخدر در ایران دارن در خدمت شون باشیم امروز. جناب گلزار سلام عرض میکنم و وقت بخیر میگم خدمتتون. منم سلام دارم خدمت شما آقای عبداللهی و همچنین بینندگان محترم تلویزیون. خیلی سپاسگزارم آقای گلزار. همجوری که بهتر از من میدونین، بینندگان ما میدونن، این مسئله اعتیاد و مسئله مواد مخدر یک بود بین المللی داره. مثلا همجوری که حتما شما بهتر میدونین و توضیح خواهید داد، جناب افغانستان یکی از بزرگترین و مهمترین مراکز تولید و پخش مواد مخدر، مافیای بین المللی مواد مخدر نقش موثری دارن. من می‌خواستم خواهش کنم که در وهله اول بپردازیم به این مسئله که این چقدر مواد مخدر در افغانستان تولید میشه و چجوری به ایران میاد، بعد به مراحل دیگه برسیم. میدونم که ما باید یک دو سه جلسه در خدمت شما به این مسئله بپردازیم برای اینکه بتونیم همه زوایا رو با هم باز کنیم. خدمت شما و بینندگان محترم باید عرض کنم که مسئله تولید تریاک در افغانستان و کشت خشخاش، خب این چندین دهه هست که داره انجام میگیره. از زمانهای دور چه در افغانستان کشت خشخاش میشده چه در ایران، ولی دوره‌ای که طالبان بر سر قدرت بودند، ملا عمر یه دونه فتوا داد و اعلام کرد که کشت تریاک به اصطلاح حرام است و تولید تریاک رو حرام اعلام کرد. و در آخرین دوره که اون سر قدرت بودن طالبان در افغانستان، میزان تولید تریاک تا 3700 تن کاهش پیدا کرد. بعد از اومدن آمریکا و انگلیس که مخصوصا طرح مبارزه با مواد مخدر رو انگلیسی ها عهده‌دار شدن در افغانستان، تولید تریاک تا مرز 8000 تن هم بالا رفت. یعنی نتیجه بسیار عکسی داشت این طرحی رو که اونها پیشه کردن. یعنی ببخشید، یعنی 8000 تن در سال، 8000 تن تریاک در سال. بعد این در سال گذشته تولید شده به اصطلاح 5500 تن. البته این دلیلش این نیست، چون که میزان تولید اومده پایین، مبارزه شده. زمین‌های زیر کشت 190 هزار هکتار بوده، الان رسیده به 210 هزار. پس بنابراین عنوان کردن سال گذشتم که دو ایالت به ایالت‌هایی که کشت خشخاش میکنن اضافه شده. این نشون دهنده اینه که مبارزه واقعی با تولید تریاک نشده، چون که خب هم غرب منافع داره در این تولید تریاک، هم اینکه مافیای حاکم در ایران منافع بزرگ داره، هم اینکه جوان ایرانی به عنوان یک پتانسیل حرکت، پتانسیل دیگرگون کننده منطقه که دارهای آرمانهای وسیعی است و در ایران سه بار انقلاب شده است، اگر با تأثیر تریاک به آرامی بشیند، این مفیدترین به اصطلاح نتیجه است که کشورهای سلطه‌گر به اون رسیدن و حکومتی که در ایران هست. از طرف دیگه خب منافع مالی هم وجود داره در این زمین که هم ایران از اون بهره مند میشه به مقدار زیاد، همین که کشورهایی که در افغانستان حاکم هستن، هم حکومت حاکم در افغانستان. خدمت شما بینندگان عزیز باید عرض کنم که طبق آماری که به اصطلاح از طرف رژیم نظام حاکم در ایران داده شده، یعنی آقای سردار علی مؤیدی ایشون عنوان کرده، قیمت وارد و خارج شدن تریاک رو من بر اساس آماری که ایشون میده سعی میکنم یه محاسبه خدمت شما بکنم و یک توضیحی بدم. قیمت تریاک از مرز شرقی ایران که افغانستان باشه وقتی وارد ایران میشه هست کیلوی 400 دلار. اگر از مرز غربی بخواد خارج بشه قیمتش هست 1700 دلار. پس یک تفاوت 1300 دلاری
مافیای حمل فقط مواد مخدر در زمینه تریاک درآمد داره که بسیار حجم عظیمی است. شما وقتی در مقیاس 3000 تن تولید تریاک افغانستان که از طریق ایران مسیر به اصطلاح حمل و استفادهش میشه، میبینیم که حجم خیلی خیلی بالایی رو در بر میگیره. پس مافیای ایرانی از هر کیلو جا به جای تریاک $1,300 درآمد داره. از طرف دیگه چون تریاک خالص، یعنی $1,300 مافیای ایران از وارد کردن تریاک به ایران از افغانستان و صادر کردنش، خارج شدنش از ایران $1,300 منفعت میبره و واسه صحبت 3-4000 تن تریاکه. بله 3000 تن هم تریاک هست که وارد ایران میشه، استفاده میشه و از ایران خارج میشه. بله. خب البته چیزی که باید توجه کرد اینه که تریاکی که وارد میشه 30 تا 35 تا 40 درصد ناخالصی به اون اضافه میکنن تا در حقیقت این صرفه بیشتری این مافیای حاکم یا این مافیای حمل و نقل ببره. خدمتون عرض بکنم که طبق گفته باز آقای علی مؤیدی که شون سردار هستن، رئیس پلیس مبارزه با مواد مخدر هستن، قیمت عمده فروشی هروئین از مرز ایران که میخواد وارد بشه طریق افغانستان $5,000 برای هر کیلو هست. قیمت خروجیش برای به اصطلاح ترکیه $17,000. البته ایشون عنوان کرده که این قیمت در اروپا $28,000 میشه و در آمریکا $32,000. در صورتی که به اصطلاح به گفته نشریاتی که در خارج قیمتها و آمار و ارقام راجع به مواد مخدر دادن، عنوان میکنن که نه، این قیمت در اروپا $85,000 برای 750 گرم یا 700 گرم هروئین و در آمریکا در نیویورک بین 100 تا 120 هزار دلار قیمت واقعی پیدا میکنه. تولید افغانستان در سال گذشته بوده 5500 تن که معادل 55 هزار کیلو هروئین میشه. یعنی شما از هر 10 کیلو تریاک میتوانید 1 کیلو، یعنی آن کسانی که در کار تولید هروئین هستن، از هر 10 کیلو تریاک 1 کیلو هروئین تولید میکنن. اگر این رو بر اساس قیمت عمده فروشی در جهان حساب کنیم، مافیای عمده فروشی مواد مخدر که این جنس رو از افغانستان خارج میکنه، سهمیشو ایران، مافیای ایران میبره، سهمی رو مافیای ترکیه میبره و در سطح اروپا و در سطح او به اصطلاح جهان فروخته میشه، ما بین 85 تا 100 میلیارد دلار سودآوری دارد. 85 تا 100 میلیارد. از این 85 تا 100 میلیاردی که سودآوری داره، کشاورز افغانی $950 میلیون درآمد داره، یعنی زیر 1 میلیارد. ما بقیش نصیب مافیایی میشه که در رده بندی اول در افغانستان معادل هر کیلو $230 تا $250 مافیا گیرش میاد، کشاورز $170 درآمد داره و به همین ترتیب در کشورهای دیگه که میره سهم مافیا سهم بسیار بالایی است. طبق داده ها نیمی از تولید تریاک افغانستان، همونطور که خدمتتون عرض کردم، از ایران میره، یعنی حدود 3000 تن. این حجم از مواد مخدر رو با قیمتی که داره رو نمیتونه کار چند نفر، کسانی که با شتر یا کوله پشتی یا فلان با ابزار بسیار خیلی ساده میخوان این جنس رو جابجا کنن، از طریق اینها انجام میشه. این یک کار کاملا سیستماتیکه. یعنی شما وقتی که عنوان میشه که محموله‌های بزرگ گرفتن، محموله‌ها رو بین 500 کیلو یا 1 تن عنوان میکنن، در معادل 3000 کیلو که حساب شما کنید، مثل 3000 یا 6000 محموله بزرگ باید در سطح ایران جابجا بشه و این کار کسی نمیتونه باشه جز یک مافیایی که در ایران در حال حاضر حاکم است. نقش سپاه نقش بسیار به اصطلاح مهمی است. چندین بار اعداد و آماری از طرف به اصطلاح نشریات خارج شده که سپاه چه نقشی داره در مواد به اصطلاح توزیع و یا حمل مواد مخدر. بیت رهبری بی تاثیر نیست. آقازاده ها نقش بسیار مهمی در این درآمد فوق العاده دارن که در ایران فقط زمینه حملش هست، البته زمینه استفادهش هم هست. البته بگذاریم که
نقشه ریاست جمهوری های اصلاح طلب، چه تمامیت خاک آقای احمدی نژاد باشه، چه آقای روحانی به عنوان کسی که با شعار تدبیر وارد اصطلاح کارزار شده و از طرف رهبر به عنوان طرف آقای خامنه‌ای به عنوان رئیس جمهور انتخاب شده، اینها هم تأثیرگذار هستند. سیاست هایی که اتخاذ کردن در حمل و فروش مواد مخدر در ایران، خدمت شما بینندگان محترم باید عنوان کنم، اون زمان های قدیم خاطرم هست که یک کت خدای جوان برای من تعریف کرد که موقعی که من به اصطلاح در من خودم موقع خدمت نظام وظیفه من سپاهی دانش بودم، معلم بودم در یه روستایی در خراسان، اون تعریف میکرد برای من که یک موقع من با ژاندارمری همکاری میکردم برای مبارزه با مواد مخدر، یک کاروان بزرگی رو ما حمله کردیم که جلوی اونو بگیریم و اینها رو خل اصلاح کنیم و در حقیقت اونها رو به ژاندارمری اون مواد رو تحویل بدیم. گفت با بیسیم دستور دادن که نه بگذارید این کاروان بگذره و بره، شما اجازه ندادید که جلوی این کاروان رو بگیریم. بعد متوجه شدیم که بله این کاروان مال اشرف بوده، مال اشرف پهلوی. خب بعد از انقلابم که شد جزء آمار و ارقامی که در اومد، جزء لیست هایی که به اصطلاح پلیس بین‌المللی داد بیرون، مشخص شد که اشرف پهلوی جزء مافیای جهانی بوده و همکاری میکرده. این نوع همکاری ها و این رشته به اصطلاح حمل و نگهداری ها و به اصطلاح تبدیل تریاک به هروئین، اینها رو این چیزی نیست که امروز مد شده باشه، از قبل هم در این نظام بوده، پایه هاش بوده و یک حجم عظیمی از سرمایه است که سرمایه به اصطلاح نامشروعی است که این نظام ازش بهره میبره، هم بهره مالی میبره هم سیاسی. امروز هم افرادی در سر این نظام در حقیقت تریاکی به قول خودشون رو که حرام هست استفاده اون رو حلالش میکنن، چون که از طریق اون میخوان که به منافع بزرگی در واقع برسن. اتفاقی که زد مطمئنن ابعاد این به صلاح نقش دولت به عنوان مجموعه، من شخص خاصی رو بزن با قبل از انقلاب به مراتب وسیع‌تر شده مطمئنن. صحیح، بله کاملا. به قول وقتی مرحوم شاملو میگن حتی در پستوی خانه دهانت رو میگویند، این سطح مواد مخدر اینجوری که فرمودین چند هزار تن مواد مخدر بتونه از ایران بخشش لااقل حمل بشه منتقل بشه به اروپا واقعا ترسناک است. آیه جان گذار ما یه 4-5 دقیقه بیشتر وقت نمونده، من میخواستم اگر ممکنه در باقی مونده وقتی که داریم به مسئله معتادان در ایران بپردازیم تا در گفتگو آینده اون رو بست بدیم و بعد اصلا به مسئله چگونگی برخورد با معتادان به اعتیاد و درمان این حرفا در گفتگوی دیگه بپردازیم. خدمت شما عرض کنم که خب این یک بحث خیلی وسیعی است، با چند دقیقه که داریم فکر نمی کنم که بتونیم این رو ادامه بدیم. من سعی می کنم مقدمتاً چیزی رو خدمت شما و بینندگان محترم توضیح بدم و اون این که ما وقتی که صبح یا شما هموطنان عزیز وقتی از خونه میاد بیرون کنار خیابون افرادی رو میبینید که معتاد هستن، در واقع باید از خودتون سوال کنید که چه حسی بهتون دست میده وقتی این افراد رو میبینید، یا کودکان کار رو میبینید که با دستان کثیف و یعنی کثیف از این بابت میگم که دارای بیماری های پوستی شدن، پر از خش و بیماری هستن و بین آشغال ها داره دنبال یه تکه نان میگردن، یا اینکه متاسفانه آدم خانمی رو میبینه که ایشون حس میکنه برای خودفروشی کنار خیابون ایستاده و یک احساس به اصطلاح در حقیقت ناراحت کننده رو به انسان میده. این آدم اول از همه باید از خودش سوال کنه که این چه احساسی است که به من دست میده؟ یک احساس تنفر و بد اومدن که من اونها رو از خود دور میکنم، یا اینکه یک احساسی به من دست میده که این احساس این که من از یک خانواده هستیم و در این خانواده بخشیش بیمار شده و در حقیقت مبتلا شده به مشکلات اجتماعی. این که سعدی میگه بنی آدم اعضای یک پیکرن، در واقع شعار نیست، از این پیکری که ما داریم که اجتماع ما باشه یک بیماری بهش وارد شده، بیماری استبداد در درجه اول.
که این بیماری رو در زمینه‌های مختلف اجتماعی ما می‌بینیم، در کودکان کار می‌بینیم، در زنان می‌بینیم به اون صورت که خدمتتون عرض کردم، در اعتیاد به اصطلاح شکل وسیعش می‌بینیم. البته آسیب‌های اجتماعی مثل طلاق، حاشیه نشینی که ناشی از افزایش فقر هست و نبود اشتغال، اعتیاد، دیگر آسیب‌هایی هستن که در حقیقت اینها باید برایشون درمان پیدا کرد و اینها ربط مستقیم با هم دارن. یک بیماری رو نمیشه مستقل از بیماری‌های دیگه اون رو درمان کرد، مجموعه بیماری‌ها رو باید موضوع کار و به اصطلاح زمینه‌ای ساخت برای اینکه برای اونها باید درمانی وجود بود. خدمت شما عرض کنم که معضلات مختلف اجتماعی هستن که باعث میشن فردی به اعتیاد روی بیاره. بنابراین اعتیاد در کجا انجام میگیره، در کجا به وجود میاد؟ در بستر اجتماعی است که روی میده. این خارج از بستر اجتماعی که ما زندگی میکنیم نیست که روی داره میده. نظام اعتیاد رو به عنوان تقصیر نگاه میکنه، میگوید کسی که معتاد شده است مقصر است. بله، این چون به عنوان تقصیر نگاه میکنه، برای اون هم جرم گذاشته، در صورتی که اعتیاد یک بیماری است که در اجتماع هست که به وجود میاد و شخص که بیمار میشه که اون اسم اون بیماری هم اعتیاده، مثل بقیه بیماری هاست. در حقیقت مثل کسی که فشار خون داره به دکتر مراجعه میکنه تا به اون راه حل داده بشه، کسی که سرما میخوره، به همون ترتیب هم این کسی که معتاد میشود در جامعه هست که اعتیاد رو میگیره به خاطر فشارهای مختلف اجتماعی که خدمت شما عرض کردم، و وقتی میخواهد به دکتر رجوع کنه یا به مرکز مراکزی که اون مراکز میخوان با اون کمک بکنن تا او از اعتیاد راحت بشه، در حقیقت باید احساس آسادگی، آسایش و آرامش بکنه. در صورتی که احساس فشار بکنه به این مراکز روی نمیاره. در نظام به اصطلاح ولایت فقیه از روز اولی که از دوران آقای بنی سعد معتاد رو مجرم عنوان نمی کردن بلکه بیمار، و برای اون راه حل درمان گذاشتن. بعد از کودتا علیه آقای بنی سعد از دوره رجایی تا به امروز معتاد شده از مجرم اجتماعی، و در حقیقت خشونت و فشار رو وسیله این کردن که جلوی اعتیاد رو بگیرن. تأثیرش اینو می بینیم که نسبت به اون دوره تعداد معتادین خیلی بیشتر شده و در حقیقت پیچیدگی اعتیاد هم خیلی وسیع‌تر شده و سخت‌تر شده. از طرف دیگه عنوان میکنن یک راه حل دیگه که بتونه مشکل اعتیاد رو از بین ببره اینه که اگر قیمت‌ها بالا بره. ما یک دفعه از سال 57 تا 5 سال بعدش 10 برابر شد قیمت مواد مخدر، ولی نتیجهش این شد که تعداد معتادین باز هم بیشتر شدن و معتادین ماندن. چند سال هم قبل هم که قیمت تریاک رفت بالا، نه اینکه معتادین گفتن دیگه ما تریاک نمیکشیم یا کمتر میکشیم، بلکه رجوع کردن به مواد دیگه به اصطلاح روانگردان یا اعتیادزا یا ارضا کننده اونها مثل شیشه یا مواد دیگه شیمیایی که قیمت پایینی داشتن و میتونستن مشکل اونها رو حل کنم. پس بنابراین مشکل در فشار به جامعه نیست که مثلا فقر ازش درش از بین بره یا اعتیاد ازش درش از بین بره یا فحشا از بین بره. آمار بسیار زیادی هست در زمینه مشکلات و معضلاتی که در ارتباط با اعتیاد قرار میگیره که فکر کنم در یک جلسه دیگه میتونیم راجع به صحبت کنیم. فقط کوتاه خدمت شما عرض کنم طبق آمار دولتی 180,000 معتاد زن ما در ایران داریم. طبق آمار انجمنهای مختلف تا 350,000 نفر عنوان میکنن. اکثر این زنهایی که معتاد شدن در چارچوب خانواده و در چارچوب همسران خود به اعتیاد روی آوردن. کودکانی که در این خانواده ها زندگی میکنن که جمعیت معتادین رو 3 تا 4 میلیون عنوان میکنن، یعنی خانواده ها 12 تا 16 میلیون خانواده ایرانی درگیر شبانه روز و مستقیم با اعتیاد هست، اینها جز معضلات اجتماعی ماست. به غیر از مسئله خود افراد معتادین، خانواده های اونها مشکل بزرگتری را برای جامعه ما به وجود میاره. این کودکانی که کودکان کار میشوند، این زنانی که تحت فشار خانواده مجبور به
ترک از منزل و بعضی از اونها متاسفانه مجبور هستند تن خود را به خاطر ادامه حیات خود بفروشند، اینها جز مشکلات اجتماعی ماست که باید برای او راه حل پیدا کنیم که سرمنشأ اصلی اینها اعتیاد است، فقر هست، بی‌خانمانی است و مشکلات دیگه اجتماعی که امیدوار هستم در جلسات آینده بتونیم به اونها بپردازیم. و ریشه اصلیشون استبداد فراگیر در ایران. متاسفانه استبداد در درجه اول نقش خودش رو نشون میده، چون استبداد حاکم بر ایران کاملا موافق این هست که این اعتیاد ادامه پیدا کنه. استبداد حاکم بر ایران میل نداره جوان ایرانی مستقل و آزاد باشه، دوست داره وابسته، توسری خور و معتاد باشه. همچین جوانی سر اعتراض بلند نمی کنه. همچین جوانی این خفت رو میپذیره که این نظام حاکم باشد و ادامه حیات میده، برای اینکه معتاد است، معتاد به قدرت است، معتاد به مواد مخدر است. خاطر همین امیدوار هستم که از این خفت ما در بیاییم و خود رو مستقل و آزاد کنیم. جناب گلزار خیلی سپاسگزارم. متاسفانه وقت ما به پایان رسید. من میخواستم از شما خواهش کنم که اجازه بدین که در اولین فرصت به این بخش دیگر این مسئله که شما فقط مقدمات شو بهش اشاره کردیم بپردازیم و بعد به مسئله راحل ها بپردازیم. حتما با کمال میل. اوقاتتون خوش. خیلی ممنونم. شب شما خوش.